اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، درباره اخلاق مطالب در من چینل از ما بسیار زیاد مطالب، ما تقریبا حدود شاید 30-40 ویدیوز اپلود کردم. شما میتونین توخ کنین چیره درباره اخلاق که وقتی که ما بحث منی درباره مطالب اخلاقی و مطالب اقدارهای اخلاقی که سوسایتی از ما برها گفتم بسیار ضرورت داره، معاشره از مسائل اخلاقی را بعض اوقات ما از نگاه روانشناسی هم میتونی که چی ربط بدی، یعنی از لحاظ سایکولوژی و از لحاظ نفسیات، در فارسی میگه روانشناسی. لذا روایات که تو من دو جنبه داره، یعنی دو دایرکشن داره. یک دایرکشن چیه که هم تو را طرف کمال مبره، هم سوسایتی را طرف کمال مبره و هم خودی همو فرد را هم از لحاظ اخلاقی طرف کمال کسته مبره و هم همی ترکیب منی سوسایتی و خود زندگی می فردی فرد را می شخص را هم از لحاظ دنیوی بسیار خوب مونه. کمال که وقتی ما میگیم کمال طرف روحانی کمال، از لحاظ دنیوی که است که ما بارها یک لفظ استعمال من درباره از اینکه بیلنس در من سوسایتی از ما ایجاد میشه. لذا اسباب سکون و آرامش افکت یا کاز یا فاکتورز اف سکون و آرامش که است زندگی انسان چیه؟ در روایتی نقل شده که 3 چیز انسان را سکونش برباد مونه، آرامش را برباد مونه. یکی که کینه، دوم حسادت و سوم گمان بد. اگر انسان از زندگی خو این 3 چیز را دور کنه، سکون و آرامش کسته نصیب شی میشه. لیکن اگر این 3 چیز در منی وجود انسان پیدا شد و انسان در این 3 صفت رذیلت مبتلا شد، قلب انسان را آلوده مونه و قلب انسان را بی سکون مونه، وجود انسان را بی سکون مونه. در روایات متوق ما درباره کینه مفصل ویدیو جور کردم، درباره حسد ان شاء الله جور مونم، درباره گمان بد ما جور کردم. لیکن به طور کلی که 3 گناه را وقتی متوق یا 3 صفت رذیلت تو غنیم، کینه قلب انسان را سیاه مونه، قلب انسان را آلوده مونه. وقتی انسان قلبش آلوده شد، وقتی انسان قلبش سیاه شد، انسان دیگه سکون نداره، انسان دیگه آرامش نداره. یک. دو، حسادت. انسان که در حسد مبتلا شده، در من روایت است که انسان حسود هم خود رو ضرر میده، هم دیگر ضرر میده، هم دیگر که است نابود مونه. برحال انسان حاسد میشه در تار است که انتقام بگیره از دیگر. ممکنه بعض اوقات همین انسان حسد کی مونه دیگر در قتل هم کسته کنه، اون قتل که خود خورم ضرر میده که چون که جیل و دیگر نفرم از دنیا مبره. این قدر خطرناک گناه است و صفت رذیل است که شما باید طرفش زنی من توجه بدی. دو. 3 که انسان را سکونش از بین مبره او گمانی بد است. گمانی بد هم میتره آرامش و سکون از خود دیگر هر کس نابود مونه. ما درباره گمانی بد هم ویدیو دادم. لذا این 3 گناه و 3 صفت را اگر موز نگاه روانشناسی و از نگاه علم نفسیات هم توخنی واقعا نمیترسته. نفسیات دانه ها هم درباره از 3 گناه و درباره از 3 صفت رذیله بسیار مطالب بیان کرده. خب ما اگر میخوای آرامش پیدا کنی، از این 3 صفت رذیله خود را باید دور کنی. راهایش چی است و چطور ما میتونی خود از نجات بدی، یک علیحده موضوع است برحال که ان شاء الله باید برش مفصل دیسکس شونه. لیکن اورال میه که اسباب سکون و آرامش میه که 3 چیز را خو دور کنی. خداوند متعال ما را صفات رذیله دور کنه تا ما زندگی ما آرامش و سکون منشی پیدا شونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.